و از چند ساحه امنیتی بازدید به عمل آورد. او در دیداری با مسئولان ولایتی و مجاهدین امارت اسلامی و نمایندگان اقشار مختلف اجتماعی اعلام کرد در نظام امارت اسلامی تبعیض وجود ندارد. به هیچ کس اجازه این راه نخواهد داد که به استفاده چنین نامها میان مردم افغانستان تفرقه ایجاد کنند. نزد مایان میان هیچ بدخشی، قندهاری، ننگرهاری و فاریابی تفاوت وجود ندارد. همه با هم برادر و برابرند و برای همه یکسان و بدون کدام تبعیض رسیدگی صورت خواهد گرفت. در همین حال به مجاهدین امارت اسلامی و مردم بدخشان اطمینان داد که بر اساس حکم امیرالمومنین یک فرقه نظامی در آینده نزدیک در این ولایت ایجاد خواهد شد. امنیت تدش توجه په خاطر د علی قدر امیرالمؤمنین حفظه الله و رعاه د حکم پر اساس د بدخشان لیوا د آینده لپاره د فرقې په صفت نمول کیږي او ارتقا و فرقې ته ورکول کیږي. از سوی دیگر لوی درستیز قوای مسلح کشور به مجاهدین امارت اسلامی توصیه کرد اگر وحدت داشته باشند و صف آنان از افراد مغریض پاک باشد هیچ نیروی نمیتواند در مقابلشان ایستادگی کند. توقع بزرگای امارت اسلامی از شما است که شما ملت افغانستان در قلبتان جای بدین. نگذارین که افراد فرصت طلب در داخل شما جای شوند باعث آزار و اذیت ملت و مردمتان شوند. حکومت ها با کفر بقا دارد اما با ظلم بقا ندارد. ایره هر مجاهد در ذهنش جای بده. تا زمانی که شما برای الله و رسولش راست باشید هیچ قدرتی در برابر شما ایستادگی کردن نمیتونه و من به این متیقن هستم. در جریان دیدار وزیر دفاع امارت اسلامی با مردم بدخشان، مقامات امنیتی این ولایت گفتند بدخشان مرزهای طولانی و گذرگاه‌های خاکی بسیاری با کشورهای همسایه دارد که به محافظت آن نیاز